اصلا امروز روز پدره واسه سال نو بکنم تجربت هم است سال نو تو مبارک ممنون. ولی چند تا وسیله کار بستونم بودیم بسون ها؟ بسون نگیرونی رمی روغنی بستونم به 450,000 جانم ماما دستم کسی که نگاه چیکارش کنم؟ بپوشی؟ تو پلاستیک؟ بیا درشو بگیر بفرما. یه چیزی یه حال الان نزدیک یک هفته لنانمو ثبت نام مدرسه به خاطر همین اختشاشر به خاطر همین بحثن مدارس تعطیل کردم. من وضعیت کشور کم به هم ریخته. ولی خب حق داره با مثلا یکی مثل ما دارم ولد 100 شیفت کار کنم مثلا هیچی به هیچی تازه یه بچه دارم میخوام بیارم. یعنی بزرگترین اشتباهی بی که حواسم با خون بده. نه یکی اینه داره که مسئولیت داشته بود یا می جامعه آینده داشته بود. ماما هنوز خانم زنگ بهم نزده ببینم چه گوشیمو بیا تا زنگش میزنم. گوشیمو کجا گذاشتی؟ بیا ببین اینجاست. خودت برش داشتی ماما. همینجا. کو بیارش؟ همینجا. خب بیا. ببین کجا؟ زود باش ماما بیا تا زنگ بزنم به خانمه. این بابا بود. آره. بیا ببینم زنگ بزنم ببینم تا کی مدرسه باز میشه. میشه کن کار الو سلام خوبی؟ خسته نبود بخش مزاحم بیا قربون سلامتش ممنون. شرمنده گم کلاس لنا از کی شروع کنن این هفته یا اون هفته؟ برنامه کلاسی دوشنبه چهارشنبه عصره خب برنامه هم ریخته ولی خب چون هی تعطیلات زنه ما هنوز برنامه رو انداخته گروه انشاءالله اگر تعطیلی نزنستیمون بله دوشنبه شروعه. ساعت چند؟ برنامه کلاسی بچه به احتمال ولی ساعت 3 تا 4. آها خب باشه عزیزم ممنون تشکر با عشق مزاحم دست در نکنه ممنون. ماما گفته دوشنبه چهارشنبه اگه دوباره تعطیل نکنن میری مدرسه.
چای چشم بخور. میخوای تراش تا با مداد تا با تراش بتراشونی، بعد مخش بنویسی، بعد کتاب تا بخونی. تو بیا من بخورم، تو بیا من بخورم، به خوبونت برم، بیا یه بغل محکم بهم بده. قربونت برم. فعلا که تو این جامعه هیچ سر جاش نیست. ماما جانم چند ما میخوام اینا رو بشورم، پس اینا رو جمع کنیم. امروز روز پدر سهرت و روزت مبارک. ممنون. دست در اینقدر نکنه. مشغله بی اصلا حواسم نبید. تبریکت بکن. دست در نکنه. ممنون. جانم چی میخوری؟ پوستشو نخوری؟ نه من دیگه برخوام خسته شدم. بده بده. برو ببین کیه ماما. ولش کن، برو ببین کی داره در می‌کنه. نه حسد است. اون تو دهنه در بیار اول. چیه؟ کیه لینا؟ بابا کی؟ بابا مگه در باز کردی؟ در باز کردی؟ آره کیه؟ اونا بالا. ایدیه؟ خودش گفت که اینجور نکن با من. سلام. خوبیش؟ چه خبر؟ چرا تو سلام میکنی؟ لینا چه خبر؟ کجا بودیم؟ کجا بودیم دلم برات تنگ شده؟ چه خبر؟ خوبی؟ پوستشو نخور. فاطمه چه خبر لینا؟ سنگوی چی کی بتازم محل نمیمانی؟ چه نبود؟ نیسته در روز ایران میام انگار نمیدونی نیازی نمیبینم با تو صحبت کنم. ها؟ نیازی نمیبینم با تو صحبت کنم و اصلا الان اگه لینا داره بازی میکرده اجازه میدم اصلا وارد خونه من با او. سه دادی من با او بطل نیستم حتی وضعیتی که داری همین بایی بچه درست کنم نواسه این حقیقم خیلی تنازیتیم خب من میدونم اما من میده که ازت معذورت خواهی کنم و کارال بدم خیلی پیچیدم خب من قبول دارم اشتباهی که خب من میدونم خیلی اذیتت کردم ولی این سری واقعا من ازت معذورت میخوام چه درونه تغییر که ما بخوام بگم ها من باید سو تغییر کنه مخ میگم به اشتباه خون به کاره دیچی شردم همش پی بردم خب میدونم خیلی اذیتت کردم میدونم خیلی تلخ رو بیدی چند وقت من میگم پشیمونم اشتباهی کردم میخوام اصلاح کنم رفتاره خواهم درست کنم ولی مدعو فاطمه قبلی نیستم که بخوام
واسم ناز تا بکشم واسم قربون صدقت برم هی بعد بگم یه به خاطر درسته همین جناب خاطری بچه اصلا کدام بگذر گذشت دست این دونی باش توی زندگی کنی نه ولی چند هرچی من گیر نمی اصلا نه خوبی هرچی پرسته که من کسی من نه حوصله بحث دارم با تو نه حوصله دردسر دارم سکن صرفا الان هم که نشسته باتی پایینه بسم سر به خاطر بچه که مکامل تو بوشی یه تغییر امروز هم به حرمت روز پدر زیاد حرف درد میزنم الان هم بهتر میوه تا بخوری به اینو برسر من رام قرد مردم با میستم دام یک چطور کاری با کنم میسی؟ راه تبریز دارم چطور داری؟ کارش انجام داره بیام تو فرقی سنگی روزی که بینرم رام قرضن مدام به کدین مدام حالا های کاری کنم از کاری که من پشیمون من بگم چه بده مسیم مهم نیست به خالبیتی خیلی چه کنی اگر خواستی به میمونه زندگی کنی باید خرج مخارج تا خود بی صرفا فقط به خاطری بچه‌ای که مکمل من ده چشگان کنه به عنوان میره قبول کنم که به عنوان یه همخونه داری به میمونه زندگی کنی و بره تموم میره که ما بخوام مثل قبل پا گندکاری التماسان یا هر چیز دیگه اصلا این کار انجام میده سو نظر زندگی تو خوب میشه منون خوب پیش ریانه ما زندگی خوبی داشتیم ترس خود اصلاح کنیم چقدر فرصت داریم واقعا میتونم الان خود تری خرج مخارج زندگی مثل یه هم کنم یا فرصت کراونن با هم میدیم اگه غذا پختیم با هم پسیم اگر هر چی با ما یه جا دارم کار کنم سکن تری او رو کمک کنی هر نیمی باید نسیم چون اگر باردار نبیم اصلا اجازه میدم که من 5 فرسخی مونه را دو بود کل کاری یه باغداری کنم چه؟ باغداری کنم تو بای وضع روی باغداری؟ بله میتونی باغداری بینی؟ ایدونی نه دلش خرابه الان 2 هفته خامور بش شهر کرد پیلم جوری او برم چقدر نیاز داری؟ تو چقدر نیاز داری؟ نیاز نیست بگی چرا نیاز داره ما کاراتون بکنیم دم نگران کار کنیم من نه سیمو اخوام که خرج کنیم مثل بچه مثل خود بچه کار کنی از زندگی خوبی بساز به تقریبا این فرصت به باش مشکلی نداره تو سیخه تیری کارگاه سیخون خاطر بچه هم که او بید چطور؟ یه چند وقت بگذاری فهمید واقعا با پشیمونه بیم و از اون رفتار بیه خوبم خسته و بیم میخوام واقعا دل میخوام برگردم به زندگی آرومی خوبم خیلی تو نزدیت کردم از کارانی که اون همش پشیمونم ولی دارم باور نیست که باید زمان بگذاره تا به ثابت واقعا زمان چه نقا ثابت کنه یه سال زج کشیدم تو یا هر بلایی که سر ما آوردی یا او کتایی که زهی یا ای که دست تنام مثلا میخوام برسم برم این برابر کار کنم که اصلا این کار نگار که مثلا یکی تیمه یکی جفته مثلا یکی به عنوان میره هم نه به عنوان بوی بچه پشتم بود چه جبرانی چه چیزی یه پا جبران بود زمانی که باید مثل مردم استراحت بکردم برای دوباره کاری برابر درستی باید مثلا من که به زور دارم هزینه لنانه جور کنم اما خون 1000 تا کار انجام میدیم از این برم مملکت خرابه
هزار تا فشار سر کنه. ناراحت نبود. درسته بود. درسته. دست من. درسته بود. گم خب به عنوان همخونه خیلی رو بسته ولی به این که بخیر نزدیک مو بود دست ما بینی اصلا فاصلت هم رعایت با باش. بابا پوستی بنداز میشه درست کن. چشم. اینا چایی تو خورده داشت اینطوری نکن. علی نگاه این باغ چی کنی؟ مسخره کنی؟ خود که پایی بعضی تیتری بریم باغ کار کنی؟ خیلی ها فکر کنن دروی با قرار نیستی همه توضیح بدم. اذیتی بود، خسته بود. خیلی ها فکر کنن کار ما همش دروغه و مهم نیستیم مهم همون زندگیمه. ما هم چیز دارم بسی پرسنم کن خسته بود، اذیتی بود. ناخون گلونی و ناخون بود؟ خد سفه گذشته. نه ناخونگی رو پیدا کن بیا. چقدر تحلیل کسان و تحلیلش دارم نمیدونم. ایدی بیا ایدی بیا آره. دام. بس بیا بیا. برو بیا. بیام خوبه چه درستش کنم؟ نه والا یا خسته و اذیتی بود. فهمیده نده چه خنده نکن. به نامت چی بود؟ بعد وقتا بعد واقعی آی خدا. من یاد گیره برسه رو کن بکنیم تعریف کن خوری که چی کردی؟ سر کاره. و لیلا چه خبر؟ لیلا او روز میتونم ده ایدی نگیرویم؟ برو ایران. روم اختشاشات بگیرویمش ما اینجا ندارم. سر کاره. چی نیدی به لیلا؟ فیلم کارخونه نمیستم سر کاره. فیلم کارخونه نمیستم سر کاره. آخه لیلایی با زنگ زیدی من خواست بله تیگی طرف ما. گو پیل خان گو پیل بتارن ایدین آزاد کنم ما تو دیش. من فکر مهمی مهم نبید بخوام بمش من بیام نباویش. ها؟ من بیام نباویشه. نداشت. زده نرفتم ایگم به سر کاره. دو نفری که کشتن شناختی؟ ولی بچه همیشه. مردم عادی هم هستن یا نظامی هم هستن؟ نظامی هستش. ها؟ یه افسانه داشت. نه فکر نکنم به نظام مردم عادی خوش ناخوشون شدید که همه نیمه کنم. دو دست و بیاری دوگانگی پدر پیدا همه نیمه کنم. نکن بچه ها بازی ما به جز تخم مرغ مگه من میتونم یه چیزی برای تو درست کنم من تخم مرغ نمیتونی چیزی. آماده کنم 30 صبح
کارچه امروز نره همو باق باقی این چیه؟ چاش داری این که من فضولی که مال کیه نه خانم ما چیه؟ چرا؟ من ساب کارت خانم خانم باقش کنیم نه بله نه ها؟ هیچی مسخره ما کنی باقسه خوی با هیچ یه باقه کار کارت چی کنی؟ تمام باقه بونی کاخ مال باغ بونی ها؟ اصلا مال باغ بونی نه تو مال باقه بونی البته تو مال دوزی ماما بیا پایین عزیزم لینا بیا پایین خطرناکی نه برو عزیزم نه بیا پایین خطرناکی زندگی برو پایین بیا پایین صندلیت هم بیا آقا میسوزی میسوزی زندگیه من میسوزی قربونه چشم بیا این صندلی من برم رو صندلیش تا بشکن برو بذار شوزه تا بگیرش نکن زندگی بده به من اینو جانم تو باغ باغیه منش کار کنم قراره بکنی منش درست کنی تو درست کنی اینقدر با تأخیر با همون صحبت نکن ما درست کنم ها همین ما درست کنم چیزی تو درست به کنی تو ربطی نداره کسی ما درست کنم اصلا بلد نیستی درست صحبت کنی رفت دارم باشه تحصیل میره که هم به تیم فرسامی اون سیچه تو با ساختمون درست کنی تو پرسی سیچه باید ساختمون درست کنی یا درامه تو که باید تو خب. تو ایتالی درست کنی یا تو ایتالی درست کنی طرز صحبت کردن تو درست خیلی خالی قرار نیست چون اجازه دام میره واسی اینطوری بخوای با هم صحبت کنی همیشه هم تمام جلوی جوایل ما سر همین که تو بلد نمی صحبت کنی همیشه یه جوری حق به جانب با ما صحبت کردی حتما یه مزایایی داره سیم حتما یه کاری ممگون که مثلا سیم سود داره خوام این همه زحمت بکشم تونه درست بکنم دروغه و یک تونه درست کنی پیلی که خوام با ما کارگر ادام و تو پیلش هم خیلیه خود تو نیتری سیچه نترم تو حامله ای فعلا که ترسم تا الان ترسم از این بعد چه میترم الان چه کردی من؟ حالا چاش داری که چی کردم تا خود زده ای منوی که بینی من چی کردم که بینی من این ترام یا نه فعلا که ترسم از این بعد چه میترم نیاز نارم تو تنی تکلیف نیستیم باش آهم که کمو گستم و همه کار کنه خواستم بیام کمکت نگاه انگار دلت میخواه کسی تنه مجبور نکی به کمک ما الان هم تری بمونه بزنی سر ای کوچیکتری اتفاق بیفته به تو ربطی ناره مجبورم به بله به تو ربطی ناره نه تا الان فهمیش داری تا الان مطمئن بی من پیلی یکی به دوا دکترلی که همه دوی معامه گوی گسته فاطمه معامه گوی چیزی نیاز داری یا نه الان حقی که بدره به یه اتفاق سید بچم افتاد داری باش که آدم عصبی کنه هی خواهم هیچی نگم امید رو میگوی اخوام باستم میرو اما زوری در حق به جانب با ما صحبت نکن ایدی خالدی چی شده قربونه دارم دستش چه بینی سبب زخم آبی کو ماما؟ کو؟ به طرف زخم خب ببین عزیزم دست ببین به نظر دست تا باید کنی توی سبب کار بد کردی خطرناک کردی بیا معذرت بیا ماما چی؟ خوب دست اون کاغذی؟ ببین چیکار کنی برو بنده نه من حوصله ندارم برو با ایدی بید برو هر دوبار نه بیا بیا قربونه وای قربون دستت دارم بیا آب شده دستت؟ بیا بیا پیشم
هرچی میگوید دل بدی گریجه چیزی دل آخه لعنت بده ایدی خدا بد نیست موسیقی خدا تو بده. اذیتی بوی ببین سکن تیتر درست کنی خود خیلی درست کنی اون تو سیسو فرق درست کنه. کنی بشین و بفهم و بفهم حرفه وقتی ایبینم لعنت بده مطمئنا ما هم در مقابل تو گارد بگیرم باش جان. دست ازدش ماییتر خب تقصیرت مامان تو جان دوستش کنم بیا ببخش بیا ما حواس تقصیرت عزیزم آخه دستتو میذاری تو سبد برای چی؟ ها؟ میزنمش دعواش میکنم خوشحال شدی بابا عیدی اومده؟ بغلش کردی بوسش کردی؟ بیارش تا دوستش کنم خوب شد قربونش برم بده بیا عیدی بیا به من چطور خط بخورم اینطوری خیلی تخم مرغ خیلی ناراحتی درست شد دست دادنه یه تخم مرغ ایتوناره چنه 3 ساعت پاک گازم واسم تا گوجه نه و یه تخم مرغ ایتوناره نیستن دیگه دست در نکنه هر تا درست شد بیاد نه چیزی نیست دیگه خوب شده 4 تا این تخم مرغ واسه یک قرض بریزم بوده دیگه نیست ها؟ 4 تا تخم واسه یک بریزم بس بیا دیگه تموم شد دستش نرد دیگه نمیاد بدش حالا نگاه کن دیگه نمیاد بیا نمیشه ماما با همش هم زده شه ماما هر وقت سر سفره یه چیزی درست کردم همه باید مثل هم بخورید این که تو یه جور دیگه میخوری من یه جور دیگه میخورم نداره وقتی غذا درست میشه همه باید یه نوع بخوره من که نمیتونم برای تو یه جور غذا درست کنم آره ببین این قسمتش حال بخورم چرا دست دخترمو گاز گرفتی بی ادب زدمش چرا انگوش کشی؟ نمونستم دستشون خواستم بغلش کنم باید کشیش دستم بزنم نخواهدم جون نونا رو بذار تو باید دید بفهم تو ندارم این همه جون نه اینجا بفهم آفرین. خوش رو بینه خیلیش من سرمایه قانون داری این با که رایم میگم من خواهم بخوری نبیم پیازو بیا بابا بزن روش بگو دست نه خانم قشنگه وای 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 من این حرف نشنم ازم دست دارم خرابی